فراموش نباید کرد که ما در بیمارخانه ایم جاوید. بیمارخانه یعنی جای بیماران. و اینجا برای طبابت می آییم، همینطور نه؟ بله همینطور. پدرم باید از اینجا صحت شده برایم. خب این را همه امان میخواهیم. ما هم دعا میکنیم که پدرت زودتر شفا یابد. بهتر باشد یک طرف ایستید. همراه دکتر به نزدشان میرویم. ولی برای نجات این نفره نباید کسی دیگری بمیرد. که باشد در اول چیزهای محتمل را تطبیق میکنیم. کی حمله‌گر میشود؟ بهتر از این کس دیگر شخصی نیست. خیلی خوب. اکنون کمی به قفا رو. مثلا تو ما رو اسیر گرفته ای. مثلا یعنی در حقیقت نیست؟ بله. یعنی همین خیل؟ چطور میشده؟ اگر مرا در حقیقت اسیر میگرفتی. چرانه ایست آرام شو. این آدم ها هر لحظه میتوانند به درون درآیند. دکتر نیست. چیکار میکنیم نمیدونم. دیگر علاج نداره. تا جای رفتن است انتظار نشده. همچیره دکتر را جزنید. زود الکترود شوک را آماده کنید. زودتر آماده کنید. پردار خیلی فرض کردیم که دکتر رو جواب میده. چنانه که گفتی همه امان سلاح را میپرتایم. پدرم زنده میمونم. این خواستی خدا است. من این را کفالت داده نمیتوانم جاوید. من با نزدیکی با پدرم یک جا شدم. سالهای دراز در حبسخانه بودم. اکنون طاقتی از دست دادنش را ندارم. من پدرم را هیچگاه ندیدم. حتی نمیشناسم جاوید. نام و نشانه‌اش را هم نمیدانم. مرا در نزد یتیمخانه گذاشته رفتند. آیا من هم عصیان کنم جاوید؟ پدرم برای من همه چی است، همه چی. برای روزهای با پدرت گذرانیده شکر کن جاوید. هیچ کس سرنوشت را دیگر کردن نمیتواند برادر. این طور باشد بیمارخانه ها برای چیست؟ دکترها برای چی لازم است؟ بیا سلاح را گذار جاوید. گذار و به نزد پدرت رو. او را با غضب نیو، با مهری فرزندی دستگیری کن. این اجماز چیست؟ مگر وقتی امین است؟
شوید میگویم. سلاحات را فرار گفتم. ما نمیخواهیم که در اینجا خونی ناحق ریخته شود. تسلیم شوید. کار را به آخر میرسانیم. تسلیم شوید. دکتر چی حال دارد؟ آقا چیکار میکنی؟ سر آخرین شوخیت معنای دیگر میگیر. چخل شوخی تو سرگمی سر ساله؟ گوش میکنم. خیلی خوب در آخر نامم را از یاد کردی لیکن ما را نشناختی. همینطور نه؟ سال 2000 وظیفه شرق. از بین سالهای زیاد سپری شد. آدمانه که مثل تو کنجکاوند همیشه از پیشت میبرایند. من آدمی میدانم. من آدمی عملیاتم. گوش کن. نه چرا همیشه رود برای آدمانی مثل تو میگیرن؟ آن سال باید من روز به میگرفتم مبلغ. لیکن مناسبتی تو با سرداران خوب است. دهانت کارت را اجرا میکند. وظیفه بر تو ما باشیم باز به همانی. آقا اگر ناخواست خطایی کرده باشم معذرت میخواهم، اما من مثل تو وظیفه‌ام را اجرا میکردم. مرا سرده پشیمان بشه گوساله. شرم دارید سردارم. حملگر را تهدید کرده عصبانی نکنید. آقا این کاری هزل و شوخی نیست. بس کن. اکنون شما حسینی من هستید. من مذاکره را با سرکمی سر ساله که همه چیز را خوب میداند میگذرانم. دکتر ظریف باید دکتر را نجات دهیم. حیاتی که من از او وابسته است. استاد به ما رو از دست ندهیم. مرا سر دهید. چرا پدری برای نجات ندادی؟ سر دهید و شما میگویم. گروه را کشاید. نباشد همه اتون را بسازانم. گروه را کشاید میگویم. اپا ایسومم. عزیزه اپام رو نجات دهید. عزیزه نزدیک نشوید. همه تان به خفا روید. پدرمان مرد، برادرمان زخم دار شد. این دختر را باشد من نکشم. اکایوری یگان کاری خطایی نکنی باز. تو را از دیوار نتراشان. فهمیدی؟ استاد و شما چی شد؟ بیموز یگون کار کنید بیمار میموند. مایلش گوش کنید. من نمیخواهم مشکلی پیدا شود. باری آخرین میگویم دیگر تکرار نمیکنم. تسلیم شوید تا این کار بخون ریزی انجام یابد. بچه ها یک نفری به نشان بگیریم. همه‌شان را یک باره بی‌ضرر میکنیم. هر ثانیه بر ضرری ما است. من این رو باره اول میبینم. دیوانه میشوم. در نزدمان بیمار است. کار کردن نمیتوانید. اکنون نبضش را هم نمییابم. اوف خدای خودت او را نگاه باشه. همشیره دارش از من. دلی پیش شغله که دختر با اوز از من. در پشت از من. لباس قهوه رنگ داشته از من. با حسابی 3 میپرانم. التجا میکنم. 1 2 حاضر میگویم سومن. میپرونم. کارو من میپرونم. 3 آقای دکتر
خودتان نقصتر میدانید اما دستتان زخمی شده است. از کجا زخم دار شدنم را میدانم دستم را حس نمیکنم. دکتر جان خود را به دست گیرید. باید به درون در آمده جراحی را ادامه دهید. با این دست ناممکن است. بیمارمان طاهر بیمارم در چه احوال است؟ سلامتیش بجا؟ از پایان زنگ زدم. از پاتولوژی حسابات تازه برام. میفهمم. لیکن باید زودتر جراحی را به آخر رسانم. من با این دست نمیتوانم طاهر. تو با آخر رسان. من نمیکنم استاد. در زیر فشار من به ماینه نمیدرایم. دکتر چیکار میکنیم؟ گپ زنید چیکار میکنیم؟ تعجیلا به اینجا یک جراحی خوب ماینه سر بیاره زودتر. بیایید از اینجا برایم. با این حال با بیمار ضرر میرسانیم. برایم. خدا شفا دهد. تشکر. ماشین های شعبه احیا را گرفتیم. اما جا تازه است. امید از خدا داریم. آسوده باش برادری عزیز. شاهین چیکار میکنی؟ من نمیتونم. من تماشابین شده نمیتونم. طاقتی در این احوال دیدن این سومن را ندارم. با کی زنگ بزنی؟ با یک جراح خوبی ماینه. گوش میکنم. شاید به مرکز خبر رسانیم. از آنجا کمک طلبیم. گوش میکنم شاهین این تویی؟ بله منم. زود بیایید. هیچ چیز نپرسید. زود به بیمارخانه مرکزی بیایید. ایستا آخر چی گپ است فهمون؟ زودتر بیایید گفتم. مایلش آنجا نزدیک است میآیم. تو خواطر نشوارید. تنها همینجا را جمع کنی بس. تو آمدن دکتر همش آماده باشه. فهمیدم. مایلش. آخر منو یک بار گوش کن. آرام شم حاقان. با درسا خوب اهمیت نداده ای. دو کلمه ممنوع چه بود؟ آرام شم و نه. اگر آرام شم گویی با طرف مقابل عصبانی بودن را نشان میدی. اشتباه کردم درست. تو از من خوبتر میدونی. اگر این کارت رو خاتمه دهی از تو بهترین مذاکره چی میبراید؟ اکنون همش گذشت. سالهای دراز رود برای انتظار شم. آدمانی مثل تو به بالا روند و ما باشیم نعل جمع کنیم همین دور. از برای خطا فهمی های گذشته آینده رو برباد دادن نمیسازد. با من نگر ساله. سزاواری رتبه بودن رو اثبات میکنی. اگر توانی منو راضی کنن کنی ببینیم. آخان از برای خدا بس کن. تو گپ نزن خاموش. مرا به گپ در آورده دی ختم را پریشان میکنی. مگر من دیوانم که فریب میخورم. رفیقان خواهش میکنم لطفاً صنف را خالی کنید. چرا؟ برای چی؟ نوبراری کارات را نبینن همین خیل؟ نه اگر اجازت دی که آنها از اینجا برایند به واسطه اخبار عامه خبر میدهند. همین طور تو میتوانی هر آن چیزی که خواهی بگویی. آفرین ابله. انا بین اکنون کمی هم باشد جمع شدیم. ماینش برایند. وقتمان خیلی کم مونده است. بعد اینقدر انتظاری باید حتما دخالت کنید. شاهین آخر دکتر کجا شد؟ در راه. تو آرام شو. چطور آرام شوم؟ شاید با چرخ باز رفته می آوردیمش. وای من نکن. گفتم که در راه است. آخر شما در درون با مرگ دست به گریبان است. من دیگر در اینجا ایستاده نمیتوانم. کو تلفن را بردار. در کجای نباشد. رفته با ماشین گروه او را میآورد. 2 دقیقه پیش گپ زدم. خودی حاضر باید رسیده بیاید.
آخر نمیشود رفته با یاری تجلی میاریم شاید در راه ماند یا چی شد کجا شد این آدم گوش کن با آمدنش باوری داری شاهین برای سومن هر یک ثانیه مهم است انا آمد خیریت آمده دکتر در اینجا 100 بار مرده زنده شدم شناس شوید دکتر حسن شهر و مرا اینقدر سراسیمه‌وار جغ زدید مگر در این جایگاه کسی دیگر یافت نشد سومن برای ما مهم است حالا جراحی دیگری نیست فقط به شما باور داریم مایلش زود شروع زودتر دکتر جان از خفای زودتر تشکر زیاد آقای دکتر میدیا در کجاست نوارگیرها در کجایند کسی نآمد کو به من دروغ گفتی اکنون مذاکره و گفت و شنید با تو بس است هر دو در یک رشته تحصیل میکنیم هر دوی همان پلیسیم هیچ چیز پوشیده نیست ناز برداری تو نمیشوم مرا به غضب نار ساله مذاکره و گفت و شنید بس چیز دیگر را با تو میگویم اگر کارت را خوب کرده باشی پس چرا پشت رتبه میگردی کنی به من بگوی من کمی احترام میخواهم مگر زیاد است پدرت آدمی نظامی بود یا آموزگار معلم بود از کجا فهمید تو آدمی سختگیر با انتظام بودی بله مهنت میکردی زحمت میکشیدی هیچگاه پدرت رو خوشحال کرده نتوانستی پدرت هیچگاه قناعتمند نبود درسهایم اعلا بودم هم کار میکردم و هم به مکتب میرفتم اگر از نگاه پدرم میدیدی گویا من باید وکیل میشدم چی کاری که میکردی پدرت باز از آن بهترش رو طلب میکرد همینطور چون که او آموزگاری سختگیر بود وظیفه‌اش طلبه ها را به خوانش اعلا تشویق کردن بود برای تو نیز عیناً همین کار را میکرد لیکن من هر کاری نمیکردم او را خرسند کرده نمیتوانستم اگر رتبه ها را چنان سزاوار بودم میگرفتم آن وقت پدرم کارهای مرا میدید نزدیک نشو ایست تو بیرو پدرت را گرمگان گیر قصدت را از من و از سردار نگیر تو همه کار را برای ملت نه برای پدرت میکردی به خاطر رتبه خود را فریب میدهی آموز صورتان شده انشالله کش از سر شدن خونروی هم از نامه برارید دشوار می نماید آموز را با پرگی گرفتن توانستید یک پره از ما اگر این ماند احتمال فلج شدنش است استاد خونروی دوام مییابد بله دیدم از آن پاره میآید اگر آن را نگیرید بیمار را از دست میدهید این قسمی آخرین است زود باید بگیرید فشارش پس بشود نرد با سرعت شد باید زودتر خونه رو امان کنید انشالله هم از خانه برارید از اینجا رو شد کش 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 آنا شد شد کار را تمام کردم با فکرم خونروی هم بس شد بله نبض خوب می شود فشار بلند می شود استاد با موفقیت شد محکم کنید همش را برآوردید 24 ساعت اول مهم است اگر خونروی نشود مشکلی نیست شد آنها همین خیلی خوب گذرانید به دکتر تشکر دست شما هم دردانه بینید می توانید با آنها مژده را رسانید
شاهین تو مرا در حیرت میگذاری. یعنی اینقدر دوستانی با نفوذ داشتن را نمیدانستم. او دوستی عائله ای ماست. حالا تو یعنی آقای حسن، نام دکتر حسن گفته بودی؟ یعنی تو میگویی که دکتر حسن این کارو کرده میتواند؟ یعنی دکتری خوب است همینطور؟ بهترین است. خوب جراحی میکنه. خاطر جمع باش. آقای عارف لبی من بسیار میترسم. کمی برایم دکر. آرام شو عزیزم. سومن در دست دکترانی با تجربه است. 54 چی گپ است؟ رجب تو با من گپ بزنی؟ یعنی آشتی شدیم؟ یک طرفی است. فکر نکن که ندیدم. چشمانت را علا کرده ای. اما آخر چقدر دختری زیباست. آخر نگاه کن رجب. ای تو چی گپ است بچه ها؟ کارلوس سبب درد این زن چی بوده است؟ اکا نپرسید. خونه‌دار میشه میگوید. من باشم به او راضی نمیشوم گفتم. خدا شما را خودش توفیق دهد. خانم همشیره جراحی به آخر رسید. حالی بیمار خیلی خوب است. آقای دکتر کمی دیرتر میبرند. آن کس گفتن که خبری خوش رو به شما رسونم. شما صد شکر خدا جان. الحمدلله. خدا شکر دیگر. تشکر شاهین. خدا شفا دهد اکا. تشکر. شما هم سلامت باشید. تشکر و شما هم. الله. پیامبر خدا درود به او هنگامی که یگانگی حق تعالی را میفهماند مشرکان مکه با همه نوع رتبه و زر و زیور پیشنهاد کرده بودند. میدانم آنقدر جاهل نیستم که از پیغمبرمان بیخبر باشیم. بسیار خوب. پس در برابر تکلیف آنها رسول خدا چه گفتند؟ اگر به یک دستم آفتاب و دیگر دستم ماهتاب را گذارید و دانم که در این راه حتما میمیرم هیچگاه پس نمیگردم. بله همینطور گفتند. از این بر می آید که مقصد ما مزد و رتبه نیست. مثلا اگر من رتبه هم را گیرم چی می شود؟ کم می شود. روز قیامت رتبه های آدم ها را جمع کرده به آنها ثواب نمی نویسند شیر مرد. لیکن من همیشه در پایان بودم. خداوند مهنت و زحمت کسی را ضایع نمی کند. تمام خزینه های زمینی و آسمانی از آن اوست. بهترین مکافات را او می دهد. تو بیا از این رتبه های دنیای فانی دست بکش برادر عزیزم. چی طور سر دارم؟ به فکرم خوب است. بینید مرا به چی حال رسانیده؟ برادرم عصبی نشو. خواستیم درس عملی گذرانیم با این احوال رساندیم. به خدا به طورهای دلم ناخون زده. در اول گفتم این کار نمیشد، لیکن بعد به خدا آفرین. این طور باشد حل شد سر دارم. همین طور نه. به فکرم حل شد. مرحمت بچه ها بیایید. بچه ها از داخل تماشا میکردند. حالتی تو کمی حساس بود ساله، ولی تو خودت را اداره کرده توانستی. تبریک میکنم. از من نرنجید سرکمیسر. با شما بر این کارمند شناخته تعییناتی مخصوص مجبور بودم با فرمان شخصی سردارم یک مدت دشمنی ورزم. مرا ببخشید. خدا به شما پاداش نیک بگرد. ما تو مبهوت کار شما گشتم.
حلالكم بون اقدام نور چشمانم انشاءالله صحت میشوی. مجرشون رو آماده میکنیم. همین که با خود اومده بینیم. مایلش تشکر عزیزه، اگر در نزدش مانی خوب بشود. شما خواهی نشوید اکایوری. سلامت باشید. تشکر، لیکن با عارف صحبت داشتنتان را فهمیدم. برای آن که نمیخواستم کاری خطایی بکنم. این را بعد حل میکنم. بهتر از شما روید. آقای دکتر رفتن؟ یک بیماری تاجیلی دیگر داشته است. آخر به او اظهار منتداری هم نکردیم؟ هیچ گپ نه. من با او گپ میزنم. خیر نباشد یعنی آن را پول جراحی دکتر را چطور حل میکنیم؟ من حل کردم. این طور نمیشود شاهین، حقش را باید من دهم. حل کردم میگویم. گوش کن شاهین، برای کمکت البته تشکر، لیکن خدمتانه را من ادا میکنم. به کجا؟ خودم رفته اظهار منتداری میکنم. چی بوده است؟ مذاکره چی می شده است؟ چی بوده است؟ تعیینات مخصوص می گذرانیده است. چی بوده است جناب؟ کارشان همین بوده است. نه مادر جان چیکار میکنید؟ جمع گیر میکنیم. میرویم. من به هیچ کجا نمیروم. بس است اکنون. محمد علایی نکن، بسیار فهمیده. رفته لباسهایت را جمع کن. به حجره هم میروم. تو آمدنی پدرم نمیبرایم. با پای خودت میبرایی. جان گفتم میبرایی. من نمیبرایم. اگر من ترک کردم خواهید روید. آقای حسن، آقای دکتر، آقای حسن. صد افسوس. آقای مراد را جغ زده. لبای نه من با دکتر حسن کار داشتم، لیکن افسوس که او رفت. چی شما از پس همون ماشین نمی رفتید؟ بله؟ نباشد به شما نادرست گفتن. او دکتر حسن نیست. او حسن نیست؟ او کیست گفتی؟ مراد صابر، جراحی معاینه سر. در بیمارخانه کوونه با او کار کرده بودم. انسانی خوب است. مراد صابر است گفتی؟ ها. تلفن با مراد صابر تعلق دارد. سراغش انا این است. گوش کن برادر، تو باوری داری؟ این خیلی مهم است. یعنی همین آدم مراد صابر است میگویی؟ اکا با او 6 سال کار کردم. چرا باوری نداشته باشم؟ حتی وقتی رفتنش با او سلام کردم. وای. بخیر است؟ انشاءالله یگان ناخوشی نیست؟ نه برادر، برعکس کارها چنان جای خودشان را گرفتن که تشکر. خدا از تو راضی باشد انشاءالله. برای کار برادر. رجا برادر این طور نکن. آخر دلم رو میرنجونی. ظریف دیدی به دختر چه نگاه میکرد؟ ها دیدم. چی میشود؟ آخر جوان مرد است. دلش صاف باشد بس. با خدا من هیچ نفهمیدم اکا. هرچی شده باشد در یک لحظه شد. او نیو لیکن خیلی خوب نگاه میکرد. حالا ایست تو از من نپرسیده، از جنگت اجازه نگرفته چی طور عاشق میشوی برادر؟ من از تو یک چیز پرسم برادرم. عشق اجازت میپرسد؟ کنی گویی میپرسد؟ جیگرش سوخته است. جیگرش اگر 8 دانه آب بزی هم خاموش نمیشود. بیهوده خودت را از آب نمی. این طور نگوید اکا. به اجازت من به نفری که او را نمیشناسی عاشق نمیشوی برادر، تو را من خانه دار میکنم. کارلوس آخر او خیش و تبارت نیست. بالتا او را به حالش بذار. بعد از شهادت جمیل او کمی حساس شده است. خدا رحمتش کند. اکای ظریف میدانی دردی من چیست؟ اگر با او چیزی شود او به 54 رود میگویم. خدا نشون. اون طرفش خدا پاک شد. همه این مروت تعیینات مخصوص اکای ظریف جان میبینم. ما اینجا تنها نیستیم. همه را خواطر از برای خدا ما را شرمنده کرده. آیسته آخر برادر. دیگر کاری نمانده است. معلوم می شود که فرمان از بالاست.
браво ака масъаларо ҳал кардӣ кушо даро кани зуд даро кушо зудтар бо ман меравӣ фаҳмидӣ даро кушо ба ту мегӯям намекушоям намеравам падарамро танҳо намегузорам бори охирон мепурсам ту бо ман меравӣ ё не гап зан намеравам даро кушо ба ту мегӯям даро кушо бо падарат танҳо мемонӣ баъд рӯзатро мебинӣ падарам маро нигоҳубин мекунад ман бошам ӯро худованд ба мо кӯмак мекунад медонам кӯмак мекунад ман дигар аз шумо наметарсам охир худованд кӯдаконро танҳо намегузорад ӯ кӯдакҳоро хеле дӯст медорад лекин шумо маро дӯст намедоред дӯст намедоред охир چی شد آلیف؟ با دکتر واخوردی؟ نه دریابش نکردم هیچ گپ نه چنانه گفتم اگر مهم باشد من گپ میزنم تو زحمت نکش نامش را در اینجا یادداشت میکنم و جای کارش رفته او را مییابم نامش را نمیگویی؟ نام پوره دکتر چی بود؟ دکتر حسن حسن؟ نسبش چی بود؟ نسبش؟ فراموش نکردم نگویی آخر او دوستی آیله‌تان است البته و آخر قربان قربان؟ قربان بله خوب قربان یعنی حسن قربان شد من با او صحبت میکنم بیرو تو با سمان باش شاهد کم ماند خیلی کم ماند دور نیست آن روز که با تو صمیمانه صحبت آراییم به صبرانه انتظارم آریف من هم به همش تو گناهکاری کیوریف بیایید صد شکر اپایسمان به خود آمدند حالش خوب است؟ خوب است خوب است نوری چشمانم چه حال داری؟ خوبم صد شکر نتیجهش همش خوب برآمد خوب استراحت کردی انشاءالله از پیشتر بهتر میشوی عزیزه همیشه در همینجا در نزد بود به اهلی خانواده‌ات خبر دهی؟ نه چیزی نگوی تو در همین جایی با هیچ کجا نرو کارلوس با بالتا همینجا میستن من یک کمی کار دارم آن را حل کرده زود به نزد میآیم تو صحت میشوی دیگرش مهم نیست عارف گپ زن نوری چشمانم خودت را با بالا گرفتار مکن تو خواطر نشو نه کاری بر دوشنبه را صاف دلانه اجرا کردم دیگرش به من علاقه ندارد حیاتی تو از آن وابسته است اما خودت بیخبری این چی منو دارد یک بار تو را به این نقطه من آوردم اگر کمک من نمیشد نه دکتر میشدی نه در استانبول مانده میتوانستی مایلش این را این کار نمیکنم اما هیچگاه با خواست دلم زندگی کردن نتوانستم همیشه همین خیلی حسابهای بی منطق افلاس آن حسابهای افلاسی گفته‌ات را من ناموس مینامم
боварiyam намеояд ки ману ту аз як хуну як авлодем. Наход ҳамин қадар фикрҳоямон фарқ кунад. гапро дароз накун мурод, хеле кам мондаст. айнан давом медиҳӣ. бояд ҳар дуяшон ҳамдигарро бикушанд. агар қабул накунам чӣ? агар ин бозиро давом надиҳам чӣ? он вақт маълум мешавад ки ту интихоботро кардаӣ. гуфтам ку ҳаётат аз он вобаста аст. яъне чӣ? маро мекушӣ? агар лозим шавад чаро не? تو خطا میکنی. ایسا برادر آخر چیکار کرده ایستاده؟ چای میریزد. به این هم درد هیجانم. تو چطور از پیش خودت به عملیات میگذاری برادر؟ بولتا آخر چشمانم عشق رو دیدن مگر ضرر دارد؟ چرا این طور میکنی؟ به این هم همیشه احوالمان جنگ جنجال است. کنی در رو تق تق کن. شاید به پیس من یگون چیز لازم شود. اوف فکا چی کار میکنی؟ گفتم در رو سخت گفته ترسیدم. تینجی است؟ خودت رو به دست گیر. شما از آقای بولتا نرنجید. دستش کمی وزنین است. من به شما وای آوردم. من چی آورده بودم؟ من به شما یک دو چیز برای خوردن نوشیدن آورده بودم. اما یعنی آوردم. اما کمی ریخت. اما الان همین خیلی ریخت. اما من این رو بلته تازه میکنم. این اصلا از وی میشود. از هیجان. اینها برای منن؟ بله. از نزدی اپیس من به هیچ کجا نرفته. سلامت باشید. من حل میکنم. مناسبی تو نیست. یکدم خاموشیست. خاموش. نه. اپیس من اگر خانم نیو مرد می بودند همه جمع شده انتظار می شدیم. لیکن اکنون وضعیت کمی تغییر یافت. عادت میکنید. در این سالهای کوتاه من عادت کردم. اکنون شما رو ناراحت نکنیم. یعنی به درون نداریم. اگر با پیس من یکون چیز لازم شود وای کنید. کجا شد؟ کجا شد؟ این رقم تلفنی من است. زود زنگ زنید. به این هم ما در پایان انتظار میشویم. زود می آییم. تو فقط زنگ زن بس. من پرواز کنون می آیم میگوید. چه؟ مگر همین طور نیست؟ درو گفتم. تنها کارتی ویزیت کویت نمی رسید. خیر میلش. گفتم که عادت میکنید. شما رو با یک نام عجایب صدا میکردن. در خاطرم نیست. نامتون چی بود؟ 54. لبای؟ 54 سکریا. من فهمیدم. در اصل مرا رفیقان کارلوس میگویند. با فکرم شما این نام را شنیده اید. بله همون. من شما را چی گویم؟ باز چی میگفتی؟ کارلوس گوی؟ با تو فرقش چی؟ من میروم. بینم میدم بدر در آمده است. رفتیم کارلوس رفتیم. شما از اون نرنجید. برادر ساعت آخر برو. ساعت آخر. کارهایتان خوب است؟ یگان مشکلی نیست؟ نه من خودم حل میکنم. جناب در نظر عصبی بودند. اگر مشکلی باشد با هم حل نماییم. نه تشکر. کارهای شناسنامه ما خیلی طول کشید. بعضا انسان‌ها در چنین حالت بسیار عصبی میشوند. اما خانم با ما کمک کرده ایستادند. خب خواستم بپرسم. سلامت باشید. تشکر.
سلامت باشی. برای کار борҳои кашидаат бас набуд. Магар бори дунёро ба пуштат кашондан мумкин аст? чӣ кор кунем барои ризқи рӯзӣ? магар ягон чораи доштам ки рад карда бошам. лекин ту ба як қарор наомадӣ. ман корҳоямро сар кардам. нахот, ман надароям ака, ба ин корҳо дахолат накунам. шуноснома ва виза тайёр аст. як ҷоя рафта мегирем. акаи Ёқуб вазнин аст. ман наметавонам. гӯш кун. магар дар зодгоҳат боре ҳам кулангро зер накардаӣ? мо худамон ташкил мекунем. ту танҳо кулангро зер карда ғайб мезани фаҳмо. оилаамро нест мекунам. онҳоро мекушам. абла ҳамин тавр рафтан гирад худат ҳам мемурӣ. ба ту чӣ гуфтам? ҳамин ки кор ба охир расад меравӣ. аз ин ҷо ба Париж ба оилаат маоши беҳтарин. баъд аз якчанд вақт онҳоро ҳам ба наздат меорӣ. аввал ман бори дар пуштам бударо ба ҷояш бурда расонам. акаи Ёқуб. майлаш ҳал кун. ин охиронаш мешавад, ҳа? аз ин пас боркашониро бас мекун. ин одамро нест кардан дутиро мехоҳам. аммо ин дутӣ ояндаи оилаи туст. мефаҳмӣ? майлаш, лекин ин сардор одами хуб нест магар? абдуллаҳ, агар одами хуб мешуд аз дутангаи кор кардаи ту ҳам мебурид вай. زیو شاهین شاهینро мешиносам, аммо зиёро не. ин зиё кист? бароси донистан мехоҳам. фикр мекунам ки ба ман ҳам мефаҳмонед. муҳтарам духтур Мурод Собир. سعادت سعادت نازیه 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 دخترم دخترم من اینجا دادت اینجا چشمانت رو کشم دخترم نازیه نازیه پدر جون به تو چی شد دخترم مادرت کجاست نمیدونم من کتاب میخوندم گویا خوابم آمده باشد خوابم برده است دخترم تو بیهوش بودی خوب هستی و مادرت کجاست مادرم رفتند پدر جون رفت بله پدر جون من و شما رو ترک کرده رفتند همش از روی این آینه من اون رو شکستم لعنتی
ما را جادو کرده است. پدر جان، او مادرم چی میشده باشد؟ نباید جادو و سحر به مهر مادری تأثیر کند. چطور تو را اینجا پرتافته رفته؟ مگر این کار از روی آدمی است؟ شما زیخ نشوید پدر جان، من با شما هم. خدا با ماست دختره. ما هم دیگر را نگاه و بین میکنیم. دیگر نام مادرت را شنیدن نمیخواهم. تو به من لازمی، دیگر هیچ کس. باوری دارم که دکتری خوبی هستید. جراحی را خیلی خوب گذراندید. فکر میکنم که دیگر از سومن نباید خواطر شویم. همینطور نه؟ بله، براحت باش. از نو پیدا شدن آموس رو نمیدونم، لیکن حال و سلامتیش خیلی خوب است. برای سومن بار دیگر به شما تشکر. اصلا اگر شاهین مرا به این کار علاقمند نمیکرد دیگر خیلی میشد. یعنی که شاهین هم دل داشته است. او هم سومن را احترام میکرده است. شاهین چونانه که فکر میکنی انسانی بد نیست. مایلش، بیایید اکنون سببی از من انتقام جویی شاهین را روشن کنیم. این را به تو گفتنم خوب نمیشود. همش را یک به یک گفته دهید، به منفعت خودتان هم میشود دکتر. این حکایه خیلی دور و دراز است عارف. این مسئله نیست که راست ایستاده در 5 دقیقه نقل کنی. بیاید بهترش نشسته گپ زنیم. لیکن شما با این آسوده نشوید. در این آرامی و تمکین من شروع اسیان زیاد نهان است دکتر جان. ایزوش یادم رو منو که بینیم آوردی. بیبی جان شوز فهمیدم. بیزوز شدم سنوبر من سر کردی. بیزوز شدم از شما. من از قصاب در آمدن. از آنه که با گربه ها میگید با من دید گفتم سلامت باشم. کمی روغن اولیک دادن با درون شوربا انداز، شاید با کودک ها مقبول شود. گریه دارد، نمیدونم چیکار کنم. بچه ها هم با بابای همه این صحبت داروها چی شد؟ آنها رو گرفته نتوانستم. آخر در بازار کار هم نبرآمد. در این خانه خنک سرمان بیمار شده است. اگر داروها رو نخریم، خانه رو گرم نکنیم، احوالمون چی میشود؟ این آدم رو نیست کردن دو تیر رو میخواه، اما این دو تیر آینده آیله توست. کار کردم، 4 طرف دویدم، اما همین قدر شد. تو با کی زید برآمده خودت نمیدونی عارف. این به عملیات نجات اسیران مانند نیست. در پس این معما کی بودنش را نمیدانم، اما حس میکنم شما هم کسی که نباشد به او بفهمانید. همتون البته کی بودنی مرا میدانید. به این هم بعد از این قدر چیزها معلوم است که تو چون پیشتر رفتار نمیکنی. گوش میکنم شما را مراد. همش را با من نقل کنید. مایلش نقل میکنم، اما با یک شرط. چی بوده است؟ تنها با تو گپ زدنم خوب نمیشود. شاهین هم باید باشد. بگاه وا میخوریم. چیزهایی هست که هر دویتان باید دانید.
شما مرا فریب دادن میخواهید؟ این چه خیلی مناسبت است. من هم به خودم زندگی و آبرو دارم. آخر همه این رو پرداخته گریختن نمیتوانم کن. مایلش دکتر، من راضی. به شما این فرصت را میدهم. اگر یک بار دیگر با من بازی کنید با شما دیگر خیلی مناسبت خواهم کرد. بازی تمام شد دارید. دیگر بازی هم نمانده است. به این هم من دیگر این بار رو برداشته نمیتوانم. بگاه همراه شاهین بیاید. من همه‌اش را میفهمانم. چیزهایی هستند که او نیز باید داند. فهمو. خیر میلش. چی کار میکنید؟ گربه رو عذاب ندید. پدر جان بازی کنه؟ بیزار شدم. از اینجا میروم. پدر جان بی هم میگوید ما از شما بیزار شدیم بعد هم میرویم. بیزار شدم از شما. بیزار شدم. من بعد هم میروم. در آنجا چی هست آخی؟ ما رو سیر میکنم. میروم. بعد همون میروم. بیزار شدم. من از اینجا میروم. بیزار شدم. با دلم فقیری زد. پدر شما چی حال دارید؟ کاش گپ زنید. کاش صدایتون رو شنوم. کن نمکش رو بچش. شکر خدا دستانت بالا زد. خیلی وزنین است. من قوت ندارم. نابود میشویم شوکت. مگر یکون چاره ندارد دیگر. هست. میروم. بیزار شدم. در اصل اما کار نه بلاست. کاری خطرناک. از این زیاد بلا و خطر می شود. چی رو از دست می دیه؟ هر روز به چشمانی فرزندانت مادرت پدرت چگونه نگاه کنم؟ میروم از اینجا. میروم فکر خودمون را نه. فکر فرزندانمون را میکنم. اگر راه باشد نترس. رو. از تو میپرسم چی رو از دست میدهی؟ از این پس کی به ما نگاه میکنه؟ راست میگویی. چیزی برای از دست دادن نداریم. اگر این خیر رفتن گیرد مثل موش بچه ها خوراک گربه و سگان میشویم. رجب، این من صالح کمیسر. گوش میکنم سر کمیسر. شما رو خیلی پزمان شدیم. رجب، حاضر من و دخترم نازیه در خانه ایم، لیکن من باید به اداره روم. میفهمی؟ خواهش میکنم اگر خانمت نازیه رو با خود میگرفت. چرا نه اکای صالح؟ البته حاضر پریده میایم. فاطمه هم سیخ شده فقط از من میپرسد. با خدا خوب میشود. سلامت باش. در خانه بعضی مشکلی ها هست میدونی، برای آن عذر میخواهم. هیچ کم نه اکا، هر وقت خواهید. خدا راضی باشد. با مادرم گپ نمیزنید پدر جان؟ من بعد با او دیگر خیلی گپ میزنم دخترم. تو زیخ نشو. من همش رو جا بجا میکنم. من چند روز با امکی بولتا میمونم؟ من کمی در اداره کار دارم دخترم. هم وضعیت من با مادرت عوض شد. انشالله همون کارها رو حل میکنم. تو در اونجا زیخ نمیشوی.
در باغچه‌شان سگ و گربه مور هر چی خواهی هست. شما زیق نشوید. هرچی نباشد هم من همیشه با شما میمونم. دختر جان من، تو فکر میکنی که من تو را میپرتایم؟ دیگر هیچ کس تو را از من جدا کرده نمیتواند. اکا من گفتهاتون رو فکر کردم. گیر. تشکر اکا. حاضر نگیرم. فکر کرده راضی شدی ها؟ با تو پیشنهاد بهترین کردیم. اکا با اویلم برای زندگی خوبشون پول میدیدم میتردیم. با من گوش کن. وقتی که تو با این کار دروی و این کاری مهم رو برای ما اجرا کنی، از اون پس تو آدم بی تغییری تشکیلات میشوی. هر ماه معاشت رو آزادانه میگیری. فریب نمیکنید اکای یعقوب. همینطور نه؟ پولت رو میگیری، چه خیلی که خواهی با اویلت صرف میکنی و باز برای در پاریژ بودنت با تو در آنجا یورو میدهیم. اکا بعد اویلم رو چطور به نزدم میبرم؟ با متصدیانی آنجا صحبت میکنی، دردت رو میفهمونی، در همانجا حل میکنن. تو خواطر نشو. اینطور باشد میشم. مایلش اول تو رو با برادران شناس کنم، نقشه رو فهمونم، بعد به شعبه رفته حجت رو میگیریم. ها مایلش بی امضایت نمیشود آخر. محترم رئیس، اینا خیلی زیبا شده است ماشاءالله. ماشاءالله. در این محله آیله های بیکار و فقیر زیاد است. در اینجا با آدمان احتیاجمند کسب می‌آموزانیم. شخصی که صاحب کسب شود دیگر با دزدی و غارتگری مشغول نمی شود. ولی محترم رئیس، در حقیقت این محله به چنین مرکز احتیاج داشت. خیر، پیش از کشاده شوی من یک درون را از نظر گذرانم. البته جناب، به درون دروید. بعداً تو کشاده شوی کمی استراحت میکنید. تشکر. دستتان در رو. تشکر. مرحبا. در این محله چقدر آدمانی بی کسب و کار زیاد بوده است، میدونی؟ ها میدونم. حالا چی کار میکنن؟ کورس های آموزشی کسب میکشاده است. چی بوده است؟ با آدمان کسب میآموزانیده است. ابله به جای آنکه با آدمان کسب آموزانی با آنها کار یاب. کار همین طور نه؟ بله، اگر کار نباشد کسب به کی لازم؟ اما البته اینها هم ماش افسانند. در مراسم افتتاح آنها تشویقات حزبی میگذرانند. عقل‌های آدمان را به ما زید ساخته و بالای این فعالیت‌های دینی را در نقشه دارند. من این کارها رو نمیفهمم اکا. برای پولهایم رو گرفتم من باید چیکار کنم؟ در مراسم افتتاح اشتراک بکن. در بین مردم می‌دروی. وقتی که از ما اشاره میگیری رئیس ناحیه را میپرونی. این خبر به زودی پهن میشه. بعد همه آنها کی بودن ما را نقص میفهمند. در بین اینقدر آدم چی خیل میشود؟ بچه ها به تو همش را یک به یک میفهمونند. شناسنامه‌ات هم آماده است. بعد از واقعه زود به پاریژ میروی. فهمو؟ او را به اینجا جغ میزنی؟ من جغ نزدم میگویم، خودش آمده است. باز نشسته با او صحبت دارستی؟ بس است، پلیس را جغ میزدم. عارف تکلیفم را قبول کرد. اگر تو هم قبول کنی خوب میشود. چیزهایی هست که تو هم باید دانی. من همش را میدانم. نه تو نمیدانی. میدانم. تو هیچ چیز را نمیدانی.
نفهمیدم این چی معنا داره؟ با عارف هم همین خیلی مصلحت کردم. یک جایم میآیید باید گپهایم را هر دویتون یک جا شنوید. من به هیچ کجا نمی آیم. هرچی نقل کردن خواهی نقل کن. عارف داند یا نداند این حقیقت را تغییر نمیدهد. او هم جواب میدهد. رود و حقیقت ها از آن چی تا امروز میدانی فرق کنند چی؟ باید حتما بگاه بیایی. انتظار میشوم. بیا شین. سلام. سلام، خوش آمدید. خوش باشید. سلام. خیر است. چرا این رفیق‌ها شناسنامه‌هایشان را از روزنه نمی‌گیرند؟ وای، اینها یک کاری مهم دارند. کوشش دارم که کمکشان کنم. همینطور. جوانی خوب، چند ساله شناسنامه گرفتید شما؟ آقای مامور، کمی سر و سیمه با ما اجازه دهید. مایلش، آخر کمی صبر کن. از تو میپرسم جوانی خوب. من نمیدونم. برادرم حال میکند. با کجا سفر داری؟ به نزدیکی میروی؟ من دغلی کردن نمیخوام اما گرفتن شناسنامه حقمان است. گرفتیم تشکر. حاجت به پرسپاس نیست. کنی این شناسنامه رو به من بده. حاجت به این نیست آقای مامور. بده. شما این شناسنامه را حاضر نگرفتید مگر؟ بله، حاضر گرفتیم آخر. در شناسنامه‌ای که نو چاپ شده است روادید فرانسه چیکار میکند؟ وای، چی؟ بچه ها کمک پرسیدن. خواستم با آنها یاری اینجا دهم. شعبه شناسنامه‌دهی نزد کمیته امنیت آژانسی توریسم نه. شما کیستید که از اینجا روادید میدهید ها؟ با خدا خانم با ما کمک کردن. اویله این کس در وقتش کوچیده رفته است. او هم رود گفته کمکش کنیم. رفیق سرکمیسر، میدونم در اصل باید این طور نکنم، اما در بیوروی ویزادهی یک شناسم بود. دلم به اینها سوخت. پول مول ندارن. من خواستم کمکشون کنم. مرا ببخشید. دیگر تکرار نمی شود. بار دویم باشین درخواست به اینجا نوید. خوب شده است. با تو چی گویم؟ خدا آرزوهایت را عملی کنه. تشکر. خدا از شما راضی باشه. یگان احتیاج دیگر داری؟ نه، آنها کمکم میکنند. سلامت باشی. تشکر سرکمیسر. ما دستش رو گرفته کمکش میکنیم. خواطر نشوید. خب مایلش. روی سفید. روز بخیر. روز بخیر. رفتیم. کنی حجت هایش رو به من ده بینم. زودتر. خیلی باید. تشکر. به تو گفته بودم وقتی روز برایم بخندد حتما به نظر با گلها می آیم. در یادت هست؟ بله. اما اگر وقتی که تو در برم نباشی روز هم
برایم تاریک است. باشد یا نباشد مهم نیست. این طور نگوی. باید یک جایه در بری همدیگر باشیم. باید روز برای هر دویمان بخندد. عشق همان وقت ابدی است که هر روزی نو را یک جای پیشواز بگیریم، همراه نفس کشیم و همراه از خوبی های حیات برخوردار باشیم. مرا از حاضر نگیری. التماس گریه نکن. تو گریه نکن، بس است. دیگر همیشه بخند. مالش انشالله عارف. خدا همه من رو بخندوند. کو بینم اکی صالح زنگ میزنه. گوش میکنم اکا. ها بله، در نزد اویم. خیلی خوب است اکا، الحمدلله. چرا نه اکا، حاضر می برایم؟ البته مایلش خوب شده است. و علیکم بر سلام. میگویم اکا مایلش. اکای صالح سلام گفتند. از خدا برایت شفا طلب کردند. با عملیات میروی؟ نه به سر اکای صالح مشکلی آمده است، به نزدشان میروم. خدا نگهباند. برای من خودت را احتیاط بکن. تو برای من لازم هستی عارف. من به تو احتیاج دارم. تو خواطر نشو. کارم را تمام کرده، زود به نظر بر میگردم. شب تو را در پایان در قهوه خانه انتظار میشوم. مایلش برای آینده هر دیمان دعا میکنم عارف. تو هم دعا بکن. دعا بکن میدانی؟ انشالله سامان جان، انشالله نوری چشمان. دعا بکن. تا بازدید عزیزم. تا بازدید اکا. چی کار میکنی؟ خدا نمیدونم. تو چی کار میکنی؟ از این پس دوست نیستیم. جوانهایمان هم در یک جا نمیستند. چرا جوانهایمان در یک جا نمیستند برادر؟ تو جوانها رو به کجا میبری؟ مگر اخلاق رو خوردی؟ از تو دورتر. مان آخر برادر کنی به اینجا مان. ای دستت را گیر. من این جوان رو نزد حربی میبرم. چی؟ با نزد او میبری؟ ها، از این پس دوستی من حربی است. به همه اعلان میکنم. اگر یک بار دوست انتخاب کردن ممکن می بود. اوهو، ما تا این وقت چه دوستای پیدا نمیکرده. میدانی برادر؟ گوش کن، شکار رو شیر میکند، شغال باشد مردار میخورد. این چیست؟ شود هم نشود هم گفتم. حربی چرا ایستاده ای؟ این را دار. دوست آید تنگ در آغوش گیر، رسم خوبی ما را. وای دوستی ما رو در یک لحظه زیر پا کردی. شوربای دیروزینه هم در نزد این سخنهای تو بالازد می نماید. از من گفتن. همینجا دار، همینجا. اما بنا به سراغ همینجاست. به خدا اکا این منظره هیچ به من پسند نآمد. برای گرفتن شناسنامه پلیسیا داده، به زوری هم باشد عاجلا خواسته. با دسیسه و اغوا او را به خارجه روان کردنی نباشد؟ شاید رفتن. بسم الله. که بسم الله. اکا شاید موقع خطرناک باشد. عارف با این سخنان مرا میرنجانی. اکا اگر خواهید شما در ماشین استید. این طور نمی شود، من هم میروم. خیر مایلش، شما از اینجا موقع گیرید، من آهسته نزدیک می شوم. مایلش. بسم الله. یک ماشین آمد، 2 نفرم به اینجا می آیند. پلیسی در شعبه شناسنامه‌دهی بوده است. حریف از قسمان شده است.
شاید شادی رو از اینجا براریم. کاش جزای شدیم. من با شادی برای حل مسئله رئیس ناحیه میرویم. با دیگران در اینجا با میخوریم. شما مسئله اینها رو بینید. زود باشید. خوب شده است. بیا شادی میرویم از مسئله. تو با او برو از من رو. مایلش تو باشه از خفای بینا. رئیس با شهرداری گپ زدم. انتظارم گفتم. با ما ساعت اینی قش رو گفتم. با فکرم رئیس شهر نمی آید. زیرا تیارش هم ننشسته است. اصلا باید دیروز از بیرون شهر می آمدن. با امروز گذراندن سفرشان برای ما خوب نشد. بیایید با کار ما شروع کنیم. مردم رو زیاد انتظار نکنیم. راست میگویی. من هم با کتالوگ‌ها نظر میکردم. خیلی زیباست. بین در اینجا چند نمود کسب ها میشده است. با خدا در این زمان این وسیع کاری بزرگ است. ما باید به این کار خوب اهمیت دهیم. فهمیدم سردار. اکای ساله اکای ساله نباید با این طرف نباید
ابله با کجا کو با این طرف کو چی با اینجا چی نقشه داره نه ابله چگونه عمل تروریستی رو براش نگرفته این کیست بگو کیستین گبزن رئیس نویا خست کردنی هستی نمیدونم دیگر چیز رو نمیدونم آنهایی که با ما لازمند اینجا نیستن آری نمیدانسته است کو گبزن ابله در کجا چی طور اینجا میکنید گبزن مراسم افتتاح همانجا رفتم آری معلوم بود تشکر اکرم خیریت شما هم با میدان برگشتید زیو ایستا احمقی نکن بیا صحبت کنیم ایستا زیا ایستا میگویم من با اکای صالح هم با ما جای برگزاری مراتب را گبزن با سردار گبزن زود به نزد ما بیا میرویم اکا چرا؟ آنها را همانجا بازداشت نکردم شما خواطر نشوید اکا جان سری وقت میرسید خب خدا را شکر خدا را شکر که شما آن شخص را میشناسید اکا ولی آن پلید ناشناس را از بین مردم چطور میابید